میخوام بعد موزیک خاص بکنم اون گوشو به حتما تو میذارم ساعت بیاد سه کوم ازت نمیخوام الان گفت سن چوبی یه کار کنم فقط بزنم سن نه یه چقدر می‌کنی الو سلام خدیجه خانم سلام. وقتتون بخیر، خسته نباشید. من این ماشین لباس دادم به تعمیرکار، گفت عصر یا فردا آماده میشین که براتون بیاورمش. دیگه نتونستم امروز بیارمش. خب شما چه کار میکنین؟ آرزو خانم کجاست؟ انگار نیست با من دعوا کنه، ورودی در ننشسته باره. حالا اینجا نیست، نمیدونم رفته کجا. چند وقت رفته؟ چند ساعته؟ یه چند ساعتی میشه. نکنه دوباره رفته باشه پیش وکیل. نمیدونم. این بدبخت ترسیده که اون حرفا را زده و فکر کنم رفته بود پیش وکیل بهش گفته بود که تو این پرونده شکست میخوری. اینم به فکر رضایت بود. فکر نکنید که مثلا به خاطر خود شما یا اینجوری گفت که میخوام رضایت بدم، که میخوام زندگیمو درست بکنم. میدونم آقای برادر. خودم هم دیگه میشناسمش. هر حال هر کاری کنه بازم اینا میتونیم جلوش بگیریم. نقشش به سرانجام میرسه. آمدم خواهر هر طوری موبیلی باشه باش خلاص بود. واقعا خیلی اعصاب عمل خوب شدی چند وقت دوباره عمل رو داشتی که سرش خیلی به درد بیایه قطع میجون عصبیه قطع عصبی شده آقا سلام، خوبی؟ با کی حرف می‌زدیش؟ چه نزنید دیگه رفیقم میزنید حال پرسش اول پرسش یا آرزو نمونه خوب کنن همه برنامه زنیم یا آرزو که بیرون نشده خدیجه آرزو که بیرون نمونه این آخر رفتی بکنم من دوشمون بهتر چی نیستش استرم از سر بودی پس میزش آقای دکتر دیدامش تمرین کار یا کسی یا تو بیاد اول زوان کن تو بسه
خواهد الان رفتیم خیابون ای درسته بزن چه کار میکنی خیابون برم خیابون برای کی رفت بشیده تمام بسن همون فیلم چه صفت نه این قوانین باید برگشت اومده من که دو چه صفت آشغال یه ساعت دیگه نمیگه به دست قدیم و آسایش بشید این خبر مرد این کوی جرده چنانی دوباره بحث کنیم میمونه داده قصات خودت دیگه آی ریخته داده غیر نیستی ما آرامش داره آسایش داره یه دقیقه چه باید با میزنیم میمونه با میزنیم میمونه آی ریخته چه صافت خیلی آسایش داشته بود و بدون خیلی آسایش داشته بود موسیقى من إذا نسيت واخد عصير الله ده يمرتو بشيل مش روانی چه صافت روزی هم روز بس بشيل فيكم ما كنت تقول بشيل بيختي مالكو چه صافت یعنی یک گای بزد بعد چیه شد؟ بعد چیه؟ بعد چیه؟ بشید الان صده صفر اله چی زنه؟ روانی احمد مزای یه دفعه وارد میمونم بیشتر به دست میخوام چه صافت دوباره هم ما پیش چی فقط بیرون ها چه صافت عوضی هونه خب دیگه خانم خربت چه؟ چه؟ درو میخوام ما میخوام نماز چه درو میخوام چه الو چه صافت سلام چه صافت داعش آبرین چی زنی زده چه بتون گوندی الو سلام بفرمایید مبلغ چه؟
سیچه خواه سیچه با پرداخت نیست یعنی چی؟ مایبون مبلغ پیل و چیل قد پایین بود زیلان مسن امروز آرزو خانم اومده پرونده رو انصراف داده برداشته برده. کی انصراف داد؟ امروز اومده. یعنی رضایت دست پرونده است؟ انصراف داد. بله. شما باید هزینه انصراف رو پرداخت کنید. خود به چه دلیل رضایت داد؟ نمیدونم دیگه. ولی شما خودتون میتونین برای اینکه هزینه دادگاه و اینا رو پرداخت کنید. الان بگه سیچه سیچه ما باید پرداخت کنیم خب این هزینه چی که چوبی اصلا شکایت زیانش چوبی چی اصلا رضایت داد پیش اومده دادگاه خب از شکایتش مطلع شده به شما رضایت داده دیگه نمیخواد هزینه زیادی پرداخت کنید پای هزینه که برای دادرسی و اینا باید پرداخت کنید خب الان خانم ما مثلا با آرزو شکایت دارین زیان ما چی بخواه من این همه بعد وقتی چه خودش مراجعه شده شما باید به طور جداگانه دوباره آقا احمد بهش بگو که شما آبروتون رفته اینجوری کرده خلیج خون در خطره من الان نمیتونم منی کوچه و دیدن همسایه‌ام ببینم کنم من الان باید شده من بخوام بهش شکایت کنم خانم شکایت کنید که آبرو احتیاط برای شما نداشته شما رو اذیت میکنید این پرونده جداست پرونده آرزو که از شما شاکی شده بود هم جداست بعد از اینا رو میزنن پرداخت کنید الان برآورده چی هزینه ما با پرداخت کنیم و آرزو با پرداخت کنیم برآورده شما این واسطه پرداخت کنم و آرزو شکایت نکرده بله ولی آرزو خانم گفته که من ندارم باید پرداخت آرزو غلط چه هر چه خوش شکایت کرده خشم با پیل کرده خانم ما اصلا این سی شهران قولا الان خود خبر زنده ما بیشتر خبر داری خدندونی چه بیت زریان چه بیرنه ما اصلا این زینه نمو اصلا نیخوام مسی خواستن الان بیان دمینو سمینو و نداری و بدبختی ما خب ازارشینی کس سمینو بیان بانسی و چیزی اما میگه ایا پیته خبر شکایت شد خانم مکانا ما 1000 تبینی به خاطر آرزو به حساب دادگاه نه رضا من نسی خداحافظ خزانه چشی خدالت چشم من دوشی هم از گفتم گفتم دنی خوابی دیونه باز ادامه بودن دنی رضایت سی چند رضایت سی چند من به هیچ وقت اجازه نیام قدم چی بخوام چستن که تو دیدن تو مراسم که بالا ریخته انا بس بگم راتنی این چه کنی رضایت سی چند وقتی دیدن همسایه وقتی شکایت نکنی گفتی مثلا خدیجه مشکل داره ما باید ریخته که تو عوضی دیدی شما طرفدار گل آقا میخواد اول همین آروم رفت حقیقت خیابون آقا شکایت من ببینید چی خواهم بعد موسیقی خاص ثابت کنم من گوش شما حرف رو نمیتونم به رضایت بیان نده سکم اصلا نمیخوام الان هم با سری کارو چوبی اینا شکایت کنم که فقط بگم بر زندان دیگه هیچ غلطی دیدنی انا اساس کن کاری به عمل نیست مخ میرم تو چگی همسایه چاری تاری برای صفحه دست میبینید اصلا کدو چه صفحه رضا خان تو آبرو میاد تو این دل همسایه شدی سی آبروی عمل ببر دوشی وقتی چه وقتی سی آبروش نمیدی؟ اوسی چه وقتی شکایت کنی آبروی چطور گوشی آبرو ببین الان آبرو منی رفته بده آبرو میدارم قیمت همسایه الان ناراض آبرو ما ببین چطور ناراض نه من میخوام شکایت کنم چه صفحه من اون روز فقط خواستم بفهمم چه خریده بطرش مشکل داره چه خریده بطرش من رضایت سیتی من رضایت سیتی من رضایت سیتی تو خود دنیا مشکلی هست شو باید رضایت چه صفحه عوضی بدون ساعت کنم چه صفحه یعنی سیر مکان مکو يبقى رضايا رضايا سيتي رضايا سيتي
رضایت چیزه دیگه چه سوچه چیو دو ترات از روانی که فیچی که اون رضایت یا پیری و چی نخدیدی می 1000 تا میاد تو میو 1000 تا میاد 1000 تا بچه نیلو بچه همش دو پرونده شامی اصلا نمیدونم براستی چه همه پرونده دو پرونده خدم 1000 تا بچه ما قانون آخر وقت بگیر من باشه آخرش مجبوری روش پرداخت شم ها بیشتر پرداخت کن چند بار من گفتم آرزو بسته آرزو بته میگیت مشکلی ناره کوبتا چه صفت چیزی آرزو رضایت دیگه بیتی که نو ها خیال چیزی میشه بعد عندي كان رحت رضایت هنا بوم من زنا بینی همین الان بیتی اون هیچ کا به داد نرسه هیچ کا به داد نمیاد صافت آشغال عوضی خجالت هم میکشه بیشعور چه صفت بشیدم دیگه پوشی بازی در میاد به چه دیگه اصلا بازی در میاد بجای زده من چرا من فقط چی اول آبرو شد بعد اول آبروش بس چرا به چی نبودی چی نشناسته نه بابا چی بگم آشان دیگه اگه بخواد این پرونده این ادامه برام تا الان محکومی بخیش ادامه بده که بخیش ادامه بده که الان رضایت دیگه من از این آبروی خود بیرون یه خود مسخره ای بگو ما همه بود نشناسیم حتی کد دادگاه پاسدار نشناسیم وقتی فهمیدید محکومی وقتی رضایت دی بعد دفعه چی دیگه ببینید به هیچ وجه بدت نیکنم سوم تامین دادگاه ایچشون من چه بلای نسرتیان بیا به روان دایما شکایت هیچ غلطی نکردی چه صاحب گفتی ای اصلا مامودی چی من خفه نیکنم آشغال احمد همین الان بعد باز اساسا که میخوام به هیچ چیزی من بلش یه را رضایت اصلا پرونده خود درسته اما رضایت تجدید اعمال اعتراض نیست پرونده اعتراض شده دوباره رای برگرده خیال راحت بلش من میخوام زای ماج در باز کنم ببین آره راست میگه خیلی خانم میری اعتراض میزنیم خب دوباره پرونده به جریان میفته به همین سادگی نیست رضایت دیگه ما بچینیم چه صفت اعتراض بزنی سرش اعتراض به خاطر این لحچه خیلی چی میگه چه صفت چند فقط به خاطر تو رفت اصلا خاطر نمیخوام من اصلا غلط شدی چه غلطی بگی چه ثابت الان هم یعنی تو ثابت کنی تو این کار اعتراض از بعد دوباره برگردی چی باید شکایت دورا چی برگرده بشیدم ریخته صفت چه صافه بشیدم اعتراض این چه غلطی بگی بشیدم چه صفت شما چی میگوی؟ که خجالت بود چند خود شعور داشته بود تو داشته بود چی دست میلاد بیان دیگه نه چی دعوت نمیدونم به تزیین چی دست تو داشته بود که چه دیگه صفت اصلا سعی جمعی سیزه اصلا به تنفذ تو چی داری؟ من باید دست میلاد دومش چنه تو بزن تو بس اصلا رخته چه صفت وسی که نوسته خدیده نه من خدیده چه مدار رخته دیگه چه میگو چه صفت روانی
میتونه با هم آماده بود توضیح بده. اما از این میتونی تو بخواه توضیح آماده بود بده. خديجة هيتون هي عملك فيش ما فيش هي بري شو الصفا تغنى قاي كلي بكوش عمل بري تيجي ثاني ري شو الصفا تيجي ثاني تاني بري بابتشي ما صادفني جيبونا شقاد عمل بيضرب عمل نخال بيضرب حسيت لا تخلوش بله بهش بله تو آبرو نبردی باید چیکار کنی؟ خیلی اگر هم نبود خم ایران چیکار کنی؟ دیگه خیلی انت بگی انت فقط داری هر چی مطمئن با کار جنی میاد رضایت مولای خیابان رضایت خدا نخواه چون قصتی بیرون سلات نخواه ریخته دیولات نخواه وای پوزه احمق سیو روانی آقا جالب رضایت چی بعد چه صفت همه سیر آبروی تو سیت بیرون اومد دانشگاه لخت جلوس تو دستی با دست خریده هی تشیدنی و زندگی خود بدبخت بیچاره آبرو حالیبی همون روز اول میرفتی شکایت کنیم چند بار رات گفتم من رای اینجا برمیم چند بار رات گفتم چیزا سکر بیچاره بدبخت من بخواستم یه ادامه بدارم سکر برد با بری بخاطر بخاطر آبروی تو بیرون من دوشی با تب نزدم گفتم میخوام هیچ دیوونه بازی ادامه برم من بعد نگفتم دستی آبرو تو میخوای کار کنی تاثیر خورده ایگو چه زنی الان نمیخوایی سبونه گوسی آبروی عملو الان نمیتونی دوباره شکایت کنی دوباره نمیتونی شکایت کنی من میرم میخوام داری خواه آبروش برم چه صافت احمق روانی سگو تا اگر واقعا زندگی موسیقی مهمه آبر درخواست داخل سکنم آقا من میگم ترس آبرو اگر واقعا آبرو موسیقی مهمه برای درخواست داخل تمام تلاقی بدبخت بیچاره میسی آبرو تو برای من درخواست داخل چه صافت من رسید مهمه من آبرو موسیقی نمهمه خب برای درخواست داخل برای سیسو برم باید تو هم بتونن سیسو برم زنش ساخته تا آخرش باید میخوامه تا آخرش باید چه صافت باید بخونی اتفاقا به هی زنده میخوان راست کنم تیترش کنی؟ تیتر چی کنی؟ نه لکه دیگه نایست دیگه خیلی چه دمون گوشه هیچ دوباره بس نقیاری چه اصلا گله نیخوایی تو بس نقیاری دوباره چه صافتی به مسئله چه سیشو باطی نموتنی نمو تو بابا زنده برای بدم زنده میرا خراب شدی ده بس خیلی مواشی اما همه به فکر تونه به تعمیت دیده همه اشتی نمیخوام ده خیلی زیاده خیلی زد نیخواد تقسیم بده تقسیم بده تو بده اگر اصلا خواستی شکایت کردی برکو ما بیرید دوباره شکایت کنی بیرم ایسو رئیس خلیفه سیتی بگو من حرف خب بخاطر انا درا بخاطر زي كل شيء بخاطر یه حرف نخد ذاکر ما عندي تحت یه حرف ذاکر موجود بدبخت خب ما تني قصي ابر بني آقا ابر بركه انا برات الاخ ترى برا واني خلص مني هنا میخوام نه تا اساس اینکه می‌نویسی مسیح غریبه مسیح غریبه چه صف یا بعد اصلا میخوام چه اصلا نزدیکیه ما و خدیجه خوب شما داخل آشپزخونه هم بعد زیر واسطه کتاب بده همین زرد رو زیر واسطه کو اصلا چه باید آبروی این آشغال بوئل سی چی آبرو منو همش هنگی بزید مشکل داره باید یه کاری کنیم یه نزدیک بویم به زندان
خیلی ناراحتی که زیبا چند نخواد به هم نجیری ولی آرزو خواهش ناراحت به تو بجری نه جری بیسی چیم اینو یعنی نخواهد که با جنیست تا رسیدی به داخل قسم مرتبطه رو هر چیزی یه پیلوت بالاتر رو ما اصلا متخمیون چکنم اصلا ما پاوی اونی میدارم بر مثلا ولی هیچ کاری دستمون برمیاد چش کنم بخواه برای درخواست طلاق آنچه باقی هم با پیل ملیشه میلی کوی بیارم به ما آرزو ما خیلی یه کاری کنیم بعدیم این پرونده خوش رو زاهد داخل مونیم اعتراض زنیم سرش اعتراض رو بزنیم خواهد دوباره برگرده شکایت چه کنی اگه چی خیلی سیتن یه شکایت کنی برای صرف نظر کنی نیتن قانون کنه اگه چیه اگه مورد اعتراض میزنیم سر پرونده موردی هر کارشی کنی بونه بزنن هر کارشون فقط برای جنها دست یه رو در وان چون این نبود در هر اتفاقی بیفته بازم یه بازم راهی پیدایی کنه خود سکنی آقا تی رانه بینو جلوی مو تا مهم اینا باید بگم هر کاری که تو گفتی ما انجام میدیم اتفاقا خیلی ناراحت کنه ناراحتی به خود هیچی حل نبود صادق کنه دوباره هر سریت تشریفی آشغال روشن کنم خبره مکوسه دوباره برای شدن آنها با آرزو میگیم که آرزو خواست کنید از خبره کنه آورم و دوباره مکوسه بیشتری بده اما صدا آرزو کنید همه خود آسه مو گذشته دا آبرو همه دا رفته کنه این همسایه و زندگی خون خبر داره با بنامه بهتره بود من باید توی راستش کنیم خب باید درستش کنیم من الان دارم بیدم سی درست کردنش خب من دارم اینو اتیگم خب سیخت مخت ناراحت مخت نجرام بجی اما چطور ناراحت نبود چطور وقتی هر روز یه بعض زندگی مونه وقتی ما ایران مسئله رو اصلا همسایه خب خجالتی چشم خب من نمیسختم خب بچه زمین باز بودم به زمین چیز همسایه بود چقدر این زینه چطوری سیسی هر روز سراش ها بالای ما خسته با بیریم ما اذیتی بود او همسایه یه زدیده یا هر چه داره باشه دیگه خلاصی بود دوست کنیم صافة خبرة كله مثلا ها خبرة كله خلاص چطوری مصطفی سیم داده چطوری اصلا چطوری با عمل مصطفی سیم خیابون داده خطی خبره هرنی بده برای صافی خبره خود برای رابطی نه چه صافت عاشقانه احمد دیدنی نماز کن یادت پاسی بودم چه صافت خیلی کردی چه صافت تحصیل کنه تکس روز بازی با خیلی ما من نزیدتم میشم فکر می‌نیستی چه صافت می‌دونم چطوری ما سیستم خیلی کنیم بیشتر بر خیلی بریم خیابون طرف میره بریم طرف چی باری چی باری من از اون کارو کنم میرن خیلی شمیرن خیلی ها اتراق صفحه باید بس خوا خوش برد من واقعا چه خواستم من مسترم چه خشوده هم بخوام چه سال که واقعا چی بخواست شکار دادن می‌بردی من سیدان ندادم بس شیتیو روانی بشیده آرز بشیده زنی بره سی تو هولا ما تفعل فقط bien چه صفحه لا بشین دم در طلا برام پلیس بیاورد دادا
بچی